روزگاری بود، روزگار تلخ و تاری بود. وقت ما چون روی بدخواهان ما تیره، دشمنان بر جان ما چیره. فصلها فصل زمستان شد، در شبستان‌های خاموشی ترس بود و بالهای مرگ. انجمن‌ها کرد دشمن، راه زن‌ها گرد هم آورد دشمن. تا به تدبیری که در ناپاک پندارند، هم به دست ما شکست ما براندیشند. این خبر را هر دهانی زیر گوشی بازگو کرد. آخرین فرمان، چشم‌ها بی گفتگوی هر طرف را جستجو کرد. صبح می آمد، کمک در اوج آمد بشوش خفته. مردمان بحری برآشفته، به جوش آمد خروشان شد، به موج افتاد. برش بگرفت و مردی چون صدف از سینه بیرون داد. من آرش، چنین آغاز کرد آن مرد با دشمن. من آرش، مردی آزاده فرزند رنج و کار. به تنها تیر ترکش آزمون تلختان را اینک آماده. گریزان چون شهادت شب، چو آماده دار. دلم را در میان دست میگیرم و می‌افشارمش در چنگ. در این پیکار، در این کار، دل جمعی است در نوشم. امید مردمی خاموش هم پشتم. از آنگه سر به سوی آسمان بر کرد، به آهنگی دگر گفتار دیگر کرد. درود ای واپسین صبح، ای سحر بدرود، که با آرش تو را این آخرین دیدار خواهد بود. به صبح راستی سویم، به پنهان آفتاب مهربار پاکی سوگند، که آرش جان خود در تیر خواهد کرد. زمین می‌داند این را، آسمان ها نیز، که تنبیه ای و جان پاک است. ز پیشم مرگ نامی سنگین بر چهره می‌آید. برگمان نازافکن مرا دیده خونبار می‌پاید. دلم از مرگ بیزار است، که بر دهرم خواهان خار است. ولی آن دم که زنبورها روان زندگی تار است، ولی آن دم که نیکی و بدی راه بیکار است. فرو رفتن به کام مرگ شیرین است، همان بایسته آزادگی است. هزاران چشم گویا و لب خاموش، مرا پیک امید خویش می‌داند. زمین خاموش بود و آسمان خاموش. تو گویی این جهان را بود با گفتار آرش گوش. نظر افکند آرش سوی